درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 26مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. در برنامه گذشته ما حکومت محمدشاه قاجار رو که خیلی هم کم راجبش صحبت میشه رو واسمون شرح داد شهرام سنجابی گرامی و راجب یه مسئله خیلی مهمی ازش صحبت کرد، اونم سرکوب آخوندها در زمان محمدشاه قاجار بود. حالا میریم ادامه داستان و ادامه سلطنت محمدشاه قاجار رو از زبان شهرام سنجابی گرامی میشنویم. شهرام جان درود بر شما. با درود بی پایان به شما افشین نازنین و بینندگان گرانمایه کانال شما و با شادباش نوروزی به همه هممیهنان عزیزمون و با آرزوی این که سال 2583 خورشیدی سال آزادی ایران از چنگال آخوندهای اهریمن باشه. با این آرزو ما سال نو رو شروع میکنیم. بله. خب همونطور که در واقع سال گذشته صحبتشو کردیم، ما رسیدیم به سرکوب ملایان در اصفهان و از اونجا ما در واقع میریم صحبت امروز رو باز میکنیم در مورد پیمان ارض روم یا حالا ارزنت روم که محمد شاه با عثمانی ها منعقد میکنه. داستان این پیمان در واقع با کشتار تجار ایرانی شروع میشه در ارزروم و ترابزان که سر همین قضیه محمد شاه به اعتراض تمام تجار ایرانی رو از عثمانی فرا میخونه به کشور و عثمانی احساس میکنه که سر این قضیه دارن متضرر میشن و همزمان و درخواست میکنن که به اصطلاح بیایم به اصطلاح صلح کنیم و آشتی کنیم و مسئله رو حل کنیم. ولی جالب اینجاست بدونیم در سال 1837 یعنی اوج درگیری‌ها با نبرد هرات، علیرضا پاشا حاکم بغداد به شهر خرمشهر حمله میکنه و آسیب زیادی به مردم اونجا میزنه. خب سفیر ایران اون زمان در قسطنطنیه یا همون اسلامبول یک بزرگواری بود به اسم جعفرخان مشیرالدوله و از طریق اون دولت ایران اعتراض میکنه به دولت عثمانی، ولی عثمانی ها یه جورایی دهنکجی میکنن و میگن که در واقع محمره، نام در واقع قدیمی خرمشهر، یعنی محمره از توابع بصره است و ما اتباع خودمون رو ادب کردیم، رعیت خودمون رو ادب کردیم. این جوابیه که در واقع عثمانیان میدن و این جواب رو که در واقع میشنوه محمد شاه قاجار، تصمیم میگیره به حمله نظامی به عثمانی و خبرش به گوش سلطان محمود خان میرسه. سلطان محمود خان خلیفه عثمانی و فراموش هم نکنیم عثمانی اون زمان در اوج در واقع ضعف و انحطاط خودش بود که دول اروپایی اصطلاحاً بهش میگفتن مرد بیمار اروپا و فرصت خوبی هم بود که به نوع ایران شروع کنه و اون زمین هایی که از صفوی گرفته بودن مثل بغداد یا حتی خود همین ارزروم رو از عثمانی پس بگیره، چون مناطق شرقی حتی ترکیه امروز حالا به غیر از جنوب شرقی که کردها هستن، ما مناطق شرقی امروز ترکیه مثل دوقوبایزید، ایقدیر تا خود ارزروم آذری ها هستن، آذری های ترکیه هستن، یعنی جزء در واقع ملک آذربایجانه که اینها در واقع در دوران صفوی اینا تونستن به اصطلاح به تسخیر خودشون در بیارن. بر روی تا سلطان محمود خان میشنوه که ایران آماده حمله نظامیه، باز سری از باب دلجویی در میاد و به این علیرضا پاشا میخواد، علیرضا پاشا میگه که در امور داخل ایران وارد نشو. خب بعد از مدتی حالا یک قائله میخوابه تا حدی و این سلطان محمود خان میمیرد و عثمانی درگیر میشن با پسر والی مصر، یک فرد به اسم ابراهیم پاشا، در واقع حاکم والی قدرتمند مصر اون زمان، فرد به اسم محمد علی پاشا در قاهره. اینا از پسر اون شکست میخورن، جنگی میکنن، یک جنگ داخلی در بین در والی مصر و
عثمانی شکل میگیره و شکست میخورن. این وضعیت عثمانی خیلی به هم میریزه و سفیر ایران همین جعفرخان مشیردوله میاد به دربار به تهران خبر میده که اینا به هم ریختن و حاج میرزا آقاسی تصمیم میگیره که در واقع آماده جنگ بشه با توجه به هم ریختگی عثمانی. کاردار سفارت ایران هم میره خبر میده که آقا اعلان جنگ میکنه و اینها سعی میکنن با دادن غرامت یه جور جلوی محمدشاه قاجار رو بگیرن. میگن آقا 300,000 تومان میدیم، در واقع شما جنگ شروع نکنید، بیخیال بشید. ولی محمدشاه رد میکنه، میگن شما حداقل باید 5 کرور زر به دولت ایران پرداخت کنید و در واقع به زائران و مردم به اصطلاح محمرم که صدمه زدیدم باید شما جداگانه هر کس رو غرامت خاص خودش رو بدید. مدتی که حالا میگذره این بحث ها اینجور چیزایی که میشه، دولت عثمانی میتونه خودش رو جمع و جور کنه و وقتی باز در نقطه قوت میشینه دوباره رد میکنه و این بحث غرامت و حتی این ایلاتی که به داخل ایران حمله میکردن هم باز شروع میکنه اونها رو تقویت کردن. خب در نتیجه وقتی محمدشاه میبینه وضعیت اینجوریه 2 تا لشکر آماده میکنه. یکی در واقع در سرحدات آذربایجان آماده میشن و یکی دیگر هم در بوشهر که به سمت بصره حمله کنن و بصره رو تسخیر کنن. اینجاست که نمایندگان روس و انگلیس که پیش بینی میکردن ایران پیروز این جنگ خواهد بود وارد میشن و ممانعت میکنن از این جنگ. هر کدوم در واقع مطامع خودش رو دنبال میکرد. انگلیسی ها در واقع میترسیدن که این جنگ به نوعی باعث ضعف هر دو طرف بشه و روسیه بده از این قضیه استفاده کنه و هر دو اینها رو در واقع قورت بده و از این طرف هم در واقع نمیخواست راه تجاری غرب به شرق اون کریدورهایی که وجود داشت بسته بشه. روس هم از این میترسید که جنگ اینها در واقع بکشه به قفقاز، چون اینا سالیان سال در منطقه قفقاز ایران عثمانی چه در دوران نادرشاه افشار و چه در دوران صفوی جنگیده بودن. روسا اینو میدونستن و میترسید که حالا اینا به بهانه جنگ برن مثلا در مناطق غربی گرجستان به خصوص در منطقه قاجار یا مناطق دیگه با هم درگیر بشن. بنابراین سریع وارد عمل میشن و تلاش میکنن بین دو طرف در واقع صلح و آشتی در وجود بیارن. به محمدشاه پافشاری میکنن و محمدشاه میگه که باید این علیرضا پاشا رو برکنار کنید و ما آماده مذاکره بشیم. علیرضا پاشا برکنار میشه ولی یک نفر بدتر از اون به نام نجیب پاشا حاکم بغداد میشه که بسیار سنی متعصبی بود و حدود 20 روز این میره که حمله میکنه به کربلا، محله ایرانی‌ها رو در کربلا محاصره میکنه و کشتار بدی هم میکنه از ایرانیای مقیم کربلا. حتی ایرانیایی که در واقع پناه میبرن به حرم ابوالفضل اونا رو هم در اونجا قتل عام میکنه، به حدی که یک دیپلمات انگلیسی معروف به ریچارد کرزن در خاطرش می‌نویسه که وقتی دیده بود در واقع کشتار از نزدیک دیده بود، میگه که توحش عثمانی ها اصلا قابل توصیف نیستش، یعنی در این حد. خب خبر این کشتار که میرسه همین آخوند شفتی که داستانش گفتیم اینجا تصمیم میگیره که وارد عمل بشه و اعلان جهاد کنه بر علیه سنی ها. حتی خب گفت اینشون با یک بدبستونی با روسا داشت، اعلام میکنه اول به سفارت روسیه که من میخوام اعلان جهاد کنم. محمدشاه پیش دستی میکنه روی این قضیه و میگه آقا کسی دیگه به اتابات سفر نکنه، تحریم کنید کلا. و به نوعی خب این به یک ضرر عثمانی بود، چون این زائران ایرانی که بودن کلی برای عثمانی ها در واقع درآمدزایی داشت این قضیه. به هر حال روس و انگلیس هر دو وارد میشن، سعی میکنن از روحانیون شیعه هم دلجویی کنن و قائله رو یک جوری بخوابونن و به اصطلاح وارد دو طرف رو به صلح و میز مذاکره بکشونن. خب محمدشاه نسبت به روسا دل خوشی داشت و نه از انگلیس خوشش می اومد. خب نگاه منفیش به روس برمیگشت به همون جنگ‌های پدرش، خب خودش هم شرکت داشت در اون جنگ‌ها، و نگاه منفیش هم برمیگشت در واقع به اون بدعهدی انگلیسی‌ها و کلا روابط ایران با روسیه و انگلیس و به ویژه با انگلستان در دوران
محمد شاه قاجار روابط خوبی نبود و پای فرانسوی ها رو محمد شاه قاجار باز میکنه و اصرار میکنه که باید فرانسوی ها هم توی این قضیه حضور داشته باشن. کلا فرانسوی ها تا قبل از انقلاب 57 خب ایرانیا یک حسن نظری نسبت به فرانسوی ها داشتن و دقیقا میشه گفت آغازش با همین دوران محمد شاه قاجار هستش که حالا ما خب داشتیم در زمان جنگ های ایران و روس، مثلا ژنرال گاردان رو داشتیم، مذاکرات فتحعلیشاه با و پیمان فتحعلیشاه رو با شخص ناپلئون بوناپارت داشتیم. یک خاطره خوشی در ذهن ایرانی ها از فرانسه به جا مونده بود، یعنی به عنوان یک کشور در واقع ثالث، یک کشور بی‌طرف که میتوانند از پیشرفت‌های تکنولوژیش استفاده کنند. این نگاه رو همواره ایرانی ها داشتن. کلا سیاست اینجوری بهتون بگم موازنه مثبت یا موازنه منفی بین ابرقدرت و قدرت‌های بزرگ از زمان فتحعلیشاه وارد سیاست خارجی ایران میشه. یعنی ایرانی ها در تقابل با دولت‌های اروپایی و قدرت‌های بزرگ جهانی وقتی که دیدن خودشون شخصا زورشون نمیرسه، تصمیم گرفتن مثلا برن با رقیب اون وارد در واقع پیمان و قرارداد بشن. در مورد فتحعلیشاه اینها رو ما به جزئیات گفتیم. ما در دوره‌های بعدی حتی مثلا در دوران محمد علی شاه یه جوری اصلا دیگه برای مقابله با مشروطه خان و به ویژه دولت بریتانیایی که به نوعی از مشروطه حمایت میکرد در واقع اتکا میکنه به روسیه. حتی در دوران پهلوی ما داشتیم که خب رضا شاه بزرگ میاد و در اون دوران با توجه به خلای قدرتی که در دوران شکل گرفته بود بعد از جنگ جهانی اول، فروپاشی امپراتوری تزار و شکل دولت کمونیستی و تضعیف مثلا تا حدی دولت بریتانیا تضعیف شده بود، میاد و وارد پیمان و عقد قراردادها میشه با دولت آلمان نازی که بتونه از قدرت اونها و تکنولوژی اونها استفاده کنه. بعد از ایشون هم خب در زمان پادشاه فقید حالا این قضیه یه جور دیگه میشه بعد از جنگ جهانی دوم و دولت یا حکومت محمد رضا شاه پهلوی با آمریکا این رابطه رو آغاز میکنه که بتواند در مقابل شوروی در واقع بتونه مقاومت کنه، ایستادگی کنه. و جالب اینجاست که در حال حاضر هم جمهوری اسلامی برای اینکه بتونه حالا چون سیاست خودش رو بر تقابل حالا ظاهری ما بگیم بر تقابل با غرب بتونه تعریف کنه، بتونه مقاومت کنه، دیگه کلا مملکت رو دیگه در اختیار چین و روسیه قرار داده که در بلوک اونها در واقع قرار گرفته، حالا به عنوان یک متحد درجه 3. خب این سیاست یعنی تا به امروز هم این قضیه ادامه داره. و به هر حال فرنگی ها، چون فرنگی ها کلا درسته که به کلا به صورت عام به اروپایی گفته میشد ولی فرنگ به صورت خاص به فرانسه گفته میشد. کلا کلمه فرنگ یا همون از همون فرانک در واقع میاد، در واقع نام خاص مردم فرانسه بود و از زمان محمد شاه کم کم زبان فرانسوی تا پایان دوره پهلوی اصلا این بود قضیه، زبان فرانسوی به نوعی تبدیل میشه به زبان دیپلماسی دربارهای پادشاهی ایران، چون خود محمد شاه قاجار هم با برادراش یه خانم فرانسوی معلم زبانشون بودن و حالا به خاطر علاقه که به فرانسه و فرهنگ فرانسه داشت، این زبان کم کم در دولت قاجار تبدیل میشه به یک زبان دیپلماتیک. بر روی در دوشنبه 25 اردیبهشت سال 1222 مذاکرات رسما آغاز میشه که میشه 15 می 1843 و خب محمد شاه قاجار خیلی هم عجله داشت، حتی تهدیدم میکنه آقا زودتر مذاکره رو به سرانجام برسونید وگرنه من اقدام نظامی میکنم. ولی حقیقتش اینه که این مذاکره خیلی هم طولانی میشه و 4 سال طول میکشه و این تیم یا هیئت نمایندگی ایران رو میرزا تقی خان که بعدها ملقب میشه به امیرکبیر، ایشون این هیئت رو در واقع ریاستش رو به عهده داشتش. خب
در اول کار وقتی عثمانی‌ها میبینن که خب روس و انگلیس‌ها یه جوری هوای اینا رو عثمانی دارن، در واقع سنبه رو پرزور میبینن، شروع میکنن تحکم کردن و زورگویی که آقا شما هیچ حقی بر شط العرب ندارید، یا که همون در واقع اروندرود، بر خرمشهر هم یا هم محمد هم مالکیت ندارید، اینجا مال ماست. و ذهاب و دره کرند، همون کرند غرب هم به ما تعلق داره. ولی خب ایران، هیئت ایران ایستادگی میکنن، میگن ما هم به محمد مالکیت داریم، هم بر جزیره الخضر که بعدها میشه به آبادان و در زمان رضا شاه بزرگ، و قسمت ساحل چپ اروندرودم یا همون شط العرب هم مال ماست و حق کشتیرانی داریم. به هر حال از اون طرف هم خب تا سلیمانیه خب ما گفتیم در دوران عباس میرزا برادرش محمد علی دولتشاه تا سلیمانیه رو در واقع به قلمرو ایران اضافه کرده بود، ولی دولت روس و انگلیس تو این قضیه وارد میشن و میگن که نه، شما باید تخلیه بکنید حتما اون منطقه رو. بعد یه جوری در فشار میارن و وادار میکنن که ایران سلیمانیه رو به عثمانی واگذار کنه و میگن که ما اصلا مالکیت در واقع حضور شما در سلیمانی به رسمیت نمیشناسیم، اینجا جزو قلمرو عثمانی هستش. به هر حال در اردیبهشت 1225 یعنی 3 سال بعد، حدود 3 سال و اندی بعد، در حال تدوین عهدنامه امیرکبیر مریض میشه. اون زمان البته خود امیرکبیر در ارزروم مستقر بود، حتی اونجا هم خونه فراهم کرده بودن و با تیم نمایندگی همونجا زندگی میکردن. شهر ارزروم به هم میریزه، عده‌ای که حالا حمله میکنن به خانه امیرکبیر، حتی دو تن از همراهان امیرکبیر رو در واقع تیکه تیکه میکنند اهالی عثمانی اونجا و خانه رو هم غارت میکنن. سر این قضیه مذاکرات متوقف میشه، دولت عثمانی رسما پوزشخواهی میکنه، 300 نفر از این یاغیان رو هم میگیرن، زندانی میکنن و چیزی در حدود 15,000 تومان هم غرامت پرداخت میکنه. برای قرارداد میبندن شامل مقدمه و 9 ماده و امیرکبیر هم امضا میکنه و برمیگرده و منتظر میشن که این اسناد مبادله بشه، یعنی هم شاه ایران امضا کنه و هم خلیفه عثمانی امضا کنه و به سرانجام برسه. ولی میبینن که 1 سال طول کشید، این چرا این قرارداد به ایران نمیاد، چرا عهدنامه به ایران نمیاد. بعد نگو که لورد پالمرستون وزیر خارجه انگلیس داره عهد شکنی میکنه و به عثمانی میگه حالا امضا نکنید، بذارید چیزایی بهش اضافه کنیم به ضرر ایران، و میان این چیزی به عنوان ایضاحات یعنی توضیحات اضافه میکنن که آقا جون شط العرب کلا به جز چند تا جزیره کلا به عثمانی تعلق داره، بعد حقوق ایران رو در خرمشهر به حداقل میرسونن، حق کشتیرانی هم در شط العرب از ایران میگیرن و به محمد علی شیرازی وزیر خارجه که رفته بود اونجا برای امضا یک رشوه کلانی میدن که شما اینو قرارداد امضا کن و ایشون هم امضا میکنه. حالا این محمد شیرازی کیه؟ این محمد شیرازی برادر زن همون میرزا ابوالحسن خان ایلچی هستش، یعنی مثل عموش خائنه و خیانت میکنه و خبر به گوش محمد شاه میرسه و به شدت عصبانی میشه و میگه که اصلا من همچین چیز رو قبول ندارم، اصلا زیر بارش نمیرم، این آقا امضا کرده بیجای کرده و ما اینو قبول نداریم. و حتی وقتی محمد علی شیرازی برمیگرده، محمد شاه قاجار در صدد مجازاتش برمیاد که این وسط کلونل شیر وزیر مختار ایرلندی تبار بریتانیا دخالت میکنه و وساطت میکنه و جانش رو نجات میده. و جالب این که بدونیم دولت بریتانیا تا پایان عمر به این محمد علی شیرازی و خانوادهش مقرری پرداخت میکرد، ولی این پرداخت رشوه دولت عثمانی هیچ وقت در واقع از ذهن دولت قاجار یادشون نرفت و تا این در واقع بحثش بودش که اینها وزیر خارجه ما رو خریدند. به هر حال اختلافات هم با اینکه حالا این قرارداد تا حدی بس قرارداد بستن، ولی واقعیت این که اختلافات باقی ماند تا اینکه این ارث رسید به
دولت به اصطلاح عراق که یک حکومت جعلی بود، یک کشور مندرآوردی بودش که همین استعمار انگلیس درستش کرد و بعد از اینکه کودتا شد و بحثی اومدن دوباره اختلافات با دولت شاهنشاهی شروع شد. توی جریانش هستیم حالا اون ماجراها و نهایتاً شاهنشاه یامر در 1975 به نوعی قرارداد الجزیره رو به صدام تحمیل کرد که باز هم صدام آمد در سال 1359 قرارداد الجزیره رو جلوی تلویزیون پاره کرد و زد زیرش که جنگ شد. 8 سال جنگ شد. نهایتا زمانی که صدام به کویت حمله کرد و برای اینکه بتونه در واقع از کمک‌های ایران بهره بگیره آمد به رفسنجانی اعلام کرد که آقا هر چی که شما میگفتید این قبوله، یعنی قرارداد الجزیره رو دوباره تایید کرد. به هر حال این ماجرای قرارداد حالا ارزروم هستش که حالا در کتاب‌های درسی تاریخ مدارس ایران به عنوان ارزنة الروم معرفی میکنن و همونجا میشه گفتش که امیرکبیر توانمندی خودش و لیاقت و وطن پرستی خودش رو نشون میده و تفاوت بزرگ خودش رو با بسیار سیاستمداران دوره قاجار. خب از نکات در واقع مثبت حالا پادشاه محمدشاه قاجار کاهش شکنجه و کاهش اعدام هستش. حتی محمد حسن خان اعتماد السلطنه در کتاب به نام صد تواریخ می نویسه که خود حاج میرزا آقاسی دستخط گرفت از محمدشاه قاجار که شکنجه بدنی کاملا قدغن بشه. این از نکات مثبت محمدشاه قاجار هستش. و دیگری ممنوعیت بردهداری هستش. البته آمده که این بحث ممنوعیت بردهداری فقط در منطقه خلیج فارس اعمال میشه و به نوعی انگلستان به نوعی وارد این قضیه میشه. از محمدشاه قاجار میخواد بردهداری در ایران ور بیفته و به ویژه در سواد خلیج فارس محمدشاه اول میگه آقا جان این در اسلام حلاله، من نمیتونم چیز کنم. بعد حتی پای آخوندا رو وسط میکشن، آخوندا میگن نه بردهداری کراهت داره، تحریم نیستش. آخر سر با کلی کش و قوس محمد شاه قاجار میپذیره که حداقل در سواحل خلیج فارس بردهداری ممنوع بشه. یعنی اولین بار بعد از اسلام اولین شاهی که اقدام میکنه و بردهداری رو محدود میکنه محمد شاه قاجار است که نهایتا رضا شاه بزرگ کلا انواع بردهداری رو در ایران برمیاندازه. به هر حال حالا یک چیزم در مورد توصیفی هم در مورد این دیپلمات‌های غربی یا جاسوس‌های غربی از زبان حاج میرزا آقاسی من اینجا میخونم که بعد نیستش که بینندگان عزیز در واقع مطلع بشن. توصیف در واقع حاج میرزا آقاسی هستش از رفتار کنسول‌های خارجی که بیشتر به عنوان جاسوس رفتار میکردن تا کنسول. ببین چی میگوید: اینا نخست در چهره مسافر یا بهتر بگویم در نقش نقاش میآیند. یعنی میان نقاشی میکنن از منظره و بنا و اینا. اول به ترسیم درختها و خانه ها دش ها می آغازند. آن مسافر می رود، یک سال بعد باز می گردد و می گوید من پزشک هستم. پزشک هم می رود و سال دیگر همان شخص می گوید من کنسول هستم. آنگاه با همین عنوان در بندر می نشیند و رفته رفته فراورده های کشورش را به بندر سرازیر می کند. کاملا متوجه شدین؟ یعنی این جاسوسن، میان اینجا در قالب هنرمند، در قالب پزشک، در قالب سیاح، بعد همه چی متوجه شد میگه ما کنسول هستیم، بعد میرن در واقع از مبادی ورودی کشور استفاده میکنن و جنساشون رو وارد کشور میکنن. این ماجرا داشته باشیم چون همین بحث ورود اجناس خارجی با ایران، اجناس خارجی به ایران در همون زمان محمدشاه قاجار یک ماجرایی میشه که در واقع کالاهای انگلیسی به ایران میاد و باعث میشه که یعنی از مبادی ورودشون با کشتی می آوردن به ترابزان، از ترابزان وارد تبریز میکردن. کلا تبریز در دوران قاجار به خاطر هم تجارت با روسیه، هم تجارت با عثمانی و انگلستان و هم تجارت با هندوستان در واقع تحت اشغال بریتانیا،
به یک چهارراه اقتصادی تبدیل میشه و بازار تبریز یک رشد عجیب و غریبی میکنه به حدی که امروزه بازار تبریز، بازار مثقف تبریز، به عنوان بزرگترین فضای سرپوشیده جهان در واقع شناخته شده و ثبت شده. این در واقع رشد بزرگی شد. بازار تبریز مال همین دوره قاجاره، همین مناسبت‌های سیاسی اقتصادی که دولت ایران پیدا میکنه با کشورهای اطراف، فرصتی واسه رشد تبریز میشه. البته جالبه بدونید که در شایعه هستش که چینی ها به دنبال این هستن که در شهر تبریز یک زون صنعتی تجاری ایجاد کنن با توجه به موقعیت خاصی که در تبریز داره، به مرزهای در واقع هم قفقاز نزدیک، هم به ترکیه و اروپا. و حالا خبر میرسه که افرادی رو فرستادن، یعنی همون نقاش باشی ها و همون پزشکار رو فرستادن تبریز، دارن میگردن میبینن کدوم زمین ها واسه به اصطلاح زمین های مناسب است واسه ایجاد هتل، کدام هتل 5 ستاره، کدومش مناسب است واسه ایجاد کارخونه، تا بتونن در واقع با بهره‌داری، دقیقاً اینجوری بهتون میگم، بهره کشی از کارگر ایرانی که امروزه متاسفانه در اثر سیاست آخوندها ارزان ترین کارگر توی دنیا هستش، با ماهی در حدود $200 حقوق در ماه، و در واقع استفاده از سوخت مجانی که جمهوری اسلامی در اختیارشون میذاره، بتونن کالاهای مورد نظرشون تولید کنن و بتونن از طریق قفقاز به روسیه بفرستن و یا به کشورهای مثل آمریکا بفرستن در دریای سیاه، و همچنین از طریق خط زمینی ترکیه به اروپا ارسال کنن. به هر حال این پروژه‌ای که هستش و تبریزی عزیز حواستون باشه زمینهای مرغوبتون رو نفروشین، اینها به دنبال در زمینهای شما رو بخرن و بدونید که داره چه اتفاقی در شهر ما داره میفته. بر روی در مورد روابط با انگلیس و روسیه حالا من اول صحبتام عرض کردم خدمتتون که محمد شاه با اینا رابطه چندان خوبی نداشت و زمانی که خواست با انگلیس رابطه شد، در همون زمان ماجرای هرات با انگلیس بهبود ببخشه، فردی رو به اسم میرزا حسین خان آجودان باشی رو میفرستن به لندن و جالبه که دولت بریتانیا میگه من اینو مثلا به رسمیت نمیشناسم، هیچ مذاکره‌ای هم باش ندارم، و نهایتا خود محمد شاه قاجار نامه مینویسه که آقا این نماینده رسمی منه، و سرانجام لورد پالمرستون قبول میکنه که وارد گفتگو با این آقا بشه و شروع میکنه بد و بیراه گفتن در مورد دولت ایران، که میگه که ماموران روسیه در واقع در دولت شما فعال هستن. منظورش هم حاج میرزا آقاسی بودش که این آقای آجودان باشی دفاع میکنه و میگه که اصلا حاج میرزا آقاسی آدم درویشه، از خود شخص همایون شاهنشاه هدیه قبول نمیکنه تا چه رسد بخواد بره به از روسا در واقع هدیه بگیره. و البته این هم یک واقعیت، زمانی که حاج میرزا آقاسی رو برکنار میکنن تیم مهدولیا، تنها چیزی که با خودش در واقع میبره به کربلا فقط یک عبا داشت، هیچ چیزی نه در ملک نه از املاک و پول با خودش نداشت. بعد میاد میگه که این لورد پالمرستون میگه که افسران روسی در سپاه ایران دیده شدند، که اینجا آجودان باشی میگه که کجا و چه کسی، به ما بگید کدوم افسر روس توی لشکر ما هستش. و لورد پالمرستون برای بهبود رابطه با ایران چند شرط میذاره. یکی این که اعضای سفارت انگلستان اصطلاحاً مطلق العنان باشن، همون چیزی اصطلاحاً بهش میگیم کاپیتولاسیون، شما حق ندارید با چیزای ما کاری داشته باشید با کارمندای سفارت انگلیس. دوم قرارداد بازرگانی داشته باشیم و بتونیم کالاهامون رو وارد ایران کنیم، و اینکه شما هرات رو رها کنید. متقابلا دولت ایران شرط میذاره، میگه آقا شما خارک رو تخلیه کنید که ما هم در مقابل هرات کوتاه بیایم، بعد 200,000 تومانی که قبلا تعهد کردون به دولت ایران اونم پرداخت کنید، و اینکه دست بردارید از حمایت از شاهزادگان فراری و همچنین از مکاتبه با روحانیت دست بردارید، چون محمد شاه متوجه شده بود که این آخوندها سر و سری با این بریتانیا دارن و از اون دولت انگلستان میخواد که آقا جون این ارتباط شما قطع کنید. به هر حال در سرانجام در 1841 این قرارداد دیگه عهدنامه تجاری
قرارداد رو میبندن و انگلیس‌ها میتوانند در تبریز، تهران و بوشهر کنسولگری داشته باشند. گیلان رو خیلی علاقه داشته باشن کنسولگری، به خاطر نزدیکی به روسیه و جاسوسی از اونجا بود. محمد شاه قاجار این اجازه رو نمیده بهشون. ولی خب همین بوشهر تبدیل میشه به پایگاه بسیار بسیار مهمی برای انگلیسی ها و بعدها به ویژه در اواخر قاجار اینها در واقع یک شبکه بزرگ تجارت تریاک رو در بوشهر راه میندازن با یک خاندانی در بغداد، از خاندان‌های یهودی بزرگ بغداد، به خاندان ساسون، و این ساسون ها در واقع با هدایت انگلیسی ها با خاندان های بوشهری و نمازی همدست میشن و یک شبکه بزرگ در واقع کارتل مواد مخدر اون زمان شکل میدن که منجر میشه به ابرثروتمند شدن هم خاندان بوشهری و هم خاندان نمازی که بعد از دوران قاجار تا خود امروز هم اینا خاندان‌های قدرتمندی هستن. نمونهش که همین اواخر دیدیم، همین سیامک نمازی و پدرش دیدیم وقتی که در واقع در جنگ‌های جناحی در واقع حالا میشه گفتش که تیم خامنه‌ای با تیم رفسنجانی که درگیر میشن، این نمازی چون در تیم در واقع غرب بودن و در تیم به اصطلاح اصلاح طلبها بودن، اینا رو گرفتن و آمریکا چیزی حدود 7 میلیارد دلار در واقع رشوه داد به جمهوری اسلامی یا دستخوش داد تا این دو نفر آزاد بشن. این هم در واقع نکته جالبی هستش. حالا واسه بعضی خب بدونن که فکر کنن آقا این نمازی ها مگه چی هستن، مثلا چی هستن که 7 میلیارد دلار؟ بدونید که اینها پیوندهای بسیار قدیمی دارن. پیوندهای اینا با غرب و به ویژه دولت بریتانیا برمیگرده به همون دوران به اصطلاح مظفرالدین شاه و دوره ناصرالدین شاه. در این حد در بهتون بگم به هر حال این بوشه خیلی داستان داره، خیلی مسائل در واقع کارهای خیلی عجیب و غریبی بریتانیا اونجا انجام میدن. به هر حال این ماجرا تموم میشه و اینا همین خط تجاریشون از طریق آذربایجان شروع میکنن که وقتی خب انگلیسی ها کالاهاشون رو به ایران میارن، تجار ایرانی خیلیشون ورشکست میشن و کلا انگلیسی ها به دلیلی که وارد دوران صنعتی شده بود، ایرانی ها هنوز خیلی از کالاشون رو با دست تولید میکردن. مثلا تو بحث پارچه دیگه بسیار از صنایع ایران نابود میشه. مثلا ما داریم که مثلا همین انگلیسی ها میان در کرمان به حاکم کرمان یه رشوه میدن و میگه اجازه میدن که میگن آقا به ما اجازه بده ما این فاستونی انگلیس رو بیاریم در کرمان تولید کنیم. و در کرمان یک شالی تولید میشد، شال مرغوبی هم تولید میشد که از زمان سلجوقی ها یکی از کالاهای اصلی صادرات ایران بود که با پشم بز همون منطقه هم تهیه میشد و درست میشد و صادر میکردن. ولی با ورود فاستون انگلیس دیگه اینو دیگه صرف نداشت، کسی دیگه دنبال فاستونی شال کرمان نرفت و کلا این صنعت هم نابود شد. یعنی انگلیسی ها در نابودی صنایع ایران در دوره قاجار نقش اصلی رو بازی میکنن. بر روی این از انگلیسی ها که بگذریم میرسه به ماجرای روسیه. محمد شاه همیشه سر چند تا ماجرا با روسا مشکل داشت. یکیش در واقع مهاجرت اتباع مسیحی ایران بود. خب اون زمان جمعیت برای پادشاهان خیلی اهمیت داشت، اینا چون هم نیروی کار جامعه بودن و یکی از ابزار قدرت هر کشوری جمعیت اون کشور بود و خیلی از جمعیت ارامنه در همون دوران خارج میشن و میرن به مرز روسیه. یعنی همین کسانی که امروز ما در ایروان میبینیم و میشناسیمشون، چون ایروان به نوعی یک شهر میشه گفت آذری هم بودش و اینا مهاجرانی هستن که بیشترشون از ایران رفتن و دولت روسیه اینها رو در اونجا جا داد. در حقیقتش چون ما وقتی که در صحبت از ارمنستان میکنیم، ارمنستان حقیقی در واقع در یا قسمت شرقی ترکیه قرار داره، جایی که در واقع کوههای آرارات هم همونجا هستش و این ماجرای خروج گسترده مسیحیان از به اصطلاح ایران، به خصوص که ارامنه کسانی بودن که تو بحث صنایع هم
دستی داشتن و دولت ایران نمیخواست این آدمایی که مهارت کاری بالایی داشتن از دست بده و اعتراض میکنه آقا شما چرا دارید به اصطلاح ویزا میدید، گذرنامه میدید و دولت روسیه هم کار خوش رو انجام میداد. فقط ارامله نبودن، تعدادی حتی از زیادی از مسلمانان، ایرانیان مسلمان هم به خاطر وضع بد اقتصادی ایران خارج می شدن و برای کار کردن به روسیه می رفتن. ما حتی تا پایان دوره قاجار باکو و صنایع نفتیش مثلا یکی از مهمترین جاهایی بودش که خیلی از همین آذربایجان ما مهاجرت میکردن و میرفتن اونجا زندگی میکردن، با اهالی همونجا هم ازدواج میکردن و خیلی هاشون خب دولت استالین به زور اخراج کرد در واقع. یا خود تفلیس در گرجستان یکی از جاهایی بوده که ایرانی برای کار کردن میرفتن. خب این نشون میده وضع اقتصادی ایران در چه حد بوده که مجبور شدن برای تامین معیشت دست به همچین کارهایی بزنن. خب با این بعد از در واقع انقلاب مشعشع اسلامی همین وضعیت دوباره به ایران برگشت. ما دیدیم دهه 70 بعد از پایان جنگ به دلیل وضع بد اقتصادی چقدر از ایرانی ها رفتن و در ژاپن مستقر شدن و کارگری کردن، یا ایرانی هایی که برای کار به دبی رفتن، به خصوص منطقه لارستان رفتن، حالا بیزینس را انداختن، یا امروز مثلا عمان یا حالا مناطق دیگر. در زمان حالا پهلوی هم خب تعدادی از ایرانی ها میرفتن در کویت کار میکردن و پولای زیادی هم در آوردن. این داستان در دوره قاجار در واقع استارتش میخوره. خب و یک مشکل دیگری هم که داشتن در واقع این حضرات روس با ایرانی ها بر سر مرداب انزلی بود، چون اینا روس ها میگم این خلق متجاوزانه اینها از اون زمان داشتن تا الان و کشتیاشون میبردن حتی داخل مرداب انزلی و میگفتن آقا ما تو قرارداد به اصطلاح عهدنامه ترکمنچای حق در کشتیرانی در دریای مازندران مال ما هسته، شما حق اعتراض ندارید. و محمد شاه میگفت نه آقا مرداب انزلی ربطی به دریای مازندران نداره، اصلا تو محدوده دریا نیست، شما واسه چی در اونجا میاد. این برخورده حتی تا به جایی میکشه که اینها روسا میخوان در واقع پلیتیکی به محمد شاه بزنن، میگن ما یک کشتی بخار کوچیک بخار هدیه بدیم به شاه ایران، همراهش 4 تا در واقع کشتی جنگی هم بره، ببینیم این چه واکنشی نشون میده. بعد حاج میرزا آقاسی برمیگرده با کسی که اونجا در واقع مسئول حفاظت اونجا بودش، میگه از کشتی جنگی اومدن شما بزن شلیک کن. بعد ولی خب این کسی که مسئول حفاظت بود فرمانده بود این کار نمیکنه، این کار عاقلانه نیست، چون با اینا باعث میشه 4 کشتی جنگی اومده، اینا حکم چیز رو میبره، حکم در واقع حاج میرزا آقاسی میگه آقا شما قدغن اینجا اصلا بردتون به اینجا. و روسا بعدن اعتراض میکنن که چه حکمی که دادید که با کشتی روس اومد شلیک کنید. بعد حاج میرزا آقاسی سر خوش باز میکنه، میگه نه این سرخود هستن جلوی شما رو در واقع اونجا میگرفت. خب میبینیم که در چه وضعی داره کشور، یعنی اینا میان تجاوز میکنن به محدوده دریای ایران. یا بحث شیلات و انبار، اینا در مورد شیلات دخالت میکردن در گیلان و میخواستن کنترل شیلات رو داشته باشن. حتی انبارهایی که زده بودن در واقع مهمات انبار میکردن. حاج میرزا آقاسی وقتی متوجه این قضیه میشه میگه آقا من به خرج خودم انبار میزنم برای شما روسا، بعد منتها نظارت میکنیم که چی داخل اون انبارها میذارید. یعنی کار تا اینجا پیش رفته بود. به هر حال این روابط همچین نه چندان دوستانه با 2 تا قدرت بزرگ، نقطه مقابلش روابط بسیار صمیمانه در واقع دولت قاجار هستش، محمد شاه قاجار داریم با دولت فرانسه. خب گفتیم که محمد شاه تحت تعلیم یک بانوی فرانسوی بود به اسم مادام دولا ماریگنه. خب گفتیم که در آموزش زبان فرانسوی از کودکی تحت دست ایشون بود و از همون اول در واقع یک مهری داشت محمد شاه نسبت به فرانسوی ها و گمان میکرد که با همکاری با اینها میتونه از شدت فشار 2 تا قدرت بزرگ اون زمان بر ایران بکاهد. خب و یه علاقه عجیبی هم داشت به اصطلاح ناپلئون بناپارت. حتی اسم تمام سرداران نظامی ناپلئون بناپارت هم به اسم میشناخت اونها رو و حتی دستور میده که کتاب تاریخ
ناپلون که توسط والتر اسکات نوشته به فارسی ترجمه بشه و چاپ بشه و حتی میگن که اینقدر این کتابو دوست داشت شبا موقع خواب میذاشت در واقع کنار بسترش میخوند و میخوابید، اینقدر به این کتاب علاقه داشت. و جالب اینجاست که به پزشکان انگلیسی هم اعتماد نداشت. ما در دربار در واقع پادشاهی یک پزشک انگلیسی بود به نام دکتر کرومیک، شاید از سرنوشت پدرش به نوعی خب چشمش ترسیده بود و یک پزشک فرانسوی رو به نام لابات جایگزین میکنه که این دکتر لابات وقتی که خودش مریض میشه دوباره حاج میرزا آقاسی از فرانسه به تقاضا پزشکی خوب میکنه و میگه کسی رو بفرستید که در واقع در مرض نقرس مفاصل واریس تخصص داشته باشه که یه دکتری به اسم دکتر ارنست کلوکر رو میفرستن که در دربار معروف به موسیقولوکی که این 1843 میاد در وارد دربار محمد شاه قاجار میشه. به هر حال محمد شاه دوباره همون آقای آجودان باشی رو میفرسته به دیدار لویی فیلیپ امپراتور فرانسه و شاهنامه بزرگی که از دوران کودکی باهاش آموزش دیده بود. این خیلی جالبه که حتی ما در دوران قاجار شاهنامه رو به پادشاهان قاجار آموزش میدادن. این خیلی نکته جالبی هستش. این به خاطر در واقع ابراز لطف به پادشاه فرانسه اینو در واقع هدیه میده، چون میدونیم در فرانسه بعد از انقلاب فرانسه چند بار حکومت پادشاهی آمده است و دوباره جمهوری خواهان دوباره حکومت جمهوری کردن و الان جمهوری که داریم ما اصطلاحاً بهش میگن جمهوری پنجم. به هر حال آجودان باشی خیلی خوشش میاد، هم از لویی فیلیپ خوشش میاد و هم از حکومت فرانسه و اون فرهنگ مردم فرانسه. و لویی فیلیپ هم خیلی احترام میذاره انصافا، یعنی برخلاف انگلیسی ها خیلی خوش رفتاری میکنه، خیلی با احترام و ارج گذاشتن به محمد شاه رفتار میکنه و حاج میرزا آقاسی استفاده میکنه از این روابط خوب و درخواست میکنه برای یک سری کارشناس و استادکار، از جمله کارشناس شمع‌ریزی، کاغذسازی، شیشه‌گری، پارچه بافی، پنبه‌ریزی و استاد پارچه‌های منقش و ساده. خب ببینید تمام چیزهایی که حاج میرزا آقاسی درخواست میکنه شما توجه داشته باشید ما 2400 سال 2300 سال قبل از حاج میرزا آقاسی ایرانیان بهترین هاشو داشتن. شما مثلا در همین پارچه سربازان گارد جاویدان رو میبینید، حتی کفش هایی که اون زمان تولید میشده و اون زمانی که همین اجداد فرانسوی ها به قول محمد رضا شاه فقید بالای درخت زندگی میکردن، ایرانی ها توانمندی تولید این چنین چیزا رو در بهترین سطح داشتن. ولی متاسفانه ما انقدر در طول زمانهای بعدی و بعد از اسلام ایران افت میکنه و به ویژه در این چند سده اخیر که از همون اروپا و فرانسوی ها درخواست میکنه که اوستاکار اینها رو به ایران بفرستید. و همچنین بحث احیای سپاه ایران به کمک فرانسوی ها میشه. سفیر فرانسه به ایران میاد و حالا جالبه بدون در مورد سفیر فرانسه به ایران میاد، مستقر میشه. حتی اون زمانی که داشت در واقع این شفتی رو، این آقای آخوند شفتی رو سرکوب میکرد در اصفهان، همون زمان سفیر فرانسه هم به ایران میاد و در اصفهان به شرفیاب میشه به حضور محمد شاه قاجار. و جالبه بدون زمانی که محمد شاه قاجار سفیر میفرسته همون محمد علی خان شیرازی رو میفرستن و این خب اون زمان مجبور بودش که بره به در واقع استانبول و از استانبول حرکت کنه بره به سمت پاریس. سفرای دول روس و انگلیس در استانبول مانع رفتنشون بودن. این خیلی جالبه. حتی پیغام پسخان میدادن، تهدید میکردن که نرو و به حدی که خود سفیر فرانسه در تهران نامه مینویسه به محمد علی خان شیرازی که اگر شما تابع دولت خودتون هستید دیگه معنی نداره این همه درنگ کردن شما در استانبول، حرکت کنید، دلیل نداره بیش از 15 روز اونجا بمونید، برید به سمت پاریس. و
این محمد علی خان برمی‌داره نامه می‌نویسه به حاج میرزا آقاسی که آقا اینا دارن منو تهدیدم میکنن همش و میگن که ما به درد تو میخوریم، فرانسه به چه کار تو میاد؟ به اینکه در اوضاع در چه حدیه و این دوتا دولت تا چه اندازه به خودشون در واقع اجازه دخالت میدن در امورات ایران، اونم در حدی که حالا پادشاه ایران در مقابلشون ایستاده مقاومت میکنه، ولی باز با قلدری و زورگویی حتی مثلا سفیر ایران هم مانع میشن که بره به سمت فرانسه. به هر حال در چنین اوضاع احوالی محمد شاه قاجار از بیماری نقرس حالش خراب میشه. خب صدر اعظم که حاج میرزا آقاسی بود، خب میدونید که یک نفوذ معنوی خاصی بر محمد شاه قاجار داشت و میدونست که اگر محمد شاه بمیرد او هم در واقع اون امکانات و قدرت رو از دست خواهد داد و تلاش میکنه شخص مورد نظر خودش رو به پادشاهی برسونه. حالا این شخصی که بود یک آقای به اسم الله قلی خان ایلخانی، این نوه فتحعلی شاه بود و زن پسر حاج میرزا آقاسی و حتی حاج میرزا آقاسی دخالت میکنه، حکومت بروجرد رو میگیره و وقتی که وخامت حال چیز رو میبینه، محمد شاه رو میبینه، بهش پیغام میده که آیه لشکر رو آماده کن، شما بیا به طرف تهران که به اصطلاح محمد شاه رفت شما بشی پادشاه ایران. این وسط محمود خان صبا که یک شاعر بود، ملک شعرا بود، خبرچینی میکنه و محمد شاه در واقع اخباری میده که آره چه نشستی، این آقای الله قلی خان برنامه داره میخواد یک شب شبیخون بزنه تو تهران شما رو از بین ببره و با این قضیه خیلی حاج میرزا آقاسی رو پیش محمد شاه خراب میکنه که حتی حاج میرزا آقاسی واسه اینکه قضیه رو جمعش کنه حکم به تبعید همین الله قلی خان میکنه به کربلا که قضیه رو بتونه به اصطلاح بشور و ماسمالی کنه. به هر حال محمد شاه از این درد نقرس دوام نمیاره و سرانجام در تابستان 1848 فوت میکنه و در قصر محمدیه، قصری که به اسم خودش بود، و در حرم حضرت معصومه دفن میشه. و این وسط خب تیم ملک جهان خانوم یا همون مهدولیا وارد میشه. چون این مهدولیا یک باندی داشت، یک گنگی داشت در داخل دربار، همسر محمد شاه قاجار، و اولین چیزی برای رسیدن به قدرت همین حاج میرزا آقاسی رو یک مانع میدیدن برای خودشون و یک تهمتی بهش میزنن که شما میخواستی در واقع میرزا ملک جهانآرا رو شاه کنید. حالا جهانآرا کیست؟ ایشون در واقع برادر ناتنی ناصرالدین شاه بود و به اصطلاح ایشون رو در واقع سر این قضیه برکنارش میکنن. حاج میرزا آقاسی از ترسش پناه میبره به شابدالعظیم، در اونجا بس میشینه و سرانجام روس و انگلیس بهش پناهندگی میدن و با کمک انگلیسی ها میره به سمت کربلا و در همونجا میگن وقتی هم رفت کربلا فقط عباش اصطلاحا با خودش برد. بعد از یک سال اصطلاحا فوت میکنه، بعد از یک سال در همون کربلا فوت میکنه تا به اصطلاح تا زمانی هم که ناصرالدین شاه همراه با میرزا تقی‌خان امیرکبیر به تهران برسه. اون زمان هنوز نامش امیرکبیر، لقب امیرکبیر رو نداشت، در تهران لقب بهش داده شد. مهدولیا به نوعی تا اون دوران بر کل ایران حکومت میکنه. به هر حال این پایان داستان محمد شاه قاجار است، ولی به اصطلاح یک اتفاق بسیار بسیار مهم که در دوران محمد شاه قاجار رخ میده و به نوعی در سرنوشت ایران تاثیر میذاره، حتی چه در همون شکل‌گیری مشروطیت، چه در ماجرای به اصطلاح انقلاب اسلامی اصطلاحاً، یا همون در واقع همون شورش 57 و یا حتی در ماجرای کشاکش‌های سیاسی کنونی، ظهور در واقع محمد علی باب یا آنگونه که هممیهنان بهایی ما بهش میگن حضرت باب در دوران محمد شاه قاجار هستش.
که این خودش مثلا نقش بهاییت و تاثیر بهاییت در تاریخ 150 سال اخیر چه بوده، خودش بسیار جای مطالعه و تحقیق بسیار زیادی هستش. به هر حال جو اجتماعی آن دوران باید خیلی مورد توجه قرار بگیره. جو دوران محمدشاه قاجار جوی است، فضایی است که مردم از آخوند جماعت دیگه بریدند، خسته شدند و همه به نوعی عقب ماندگی جامعه رو زیر سر ملایان در واقع میدانند. بعد حالا حتی این منفی نگری نسبت به خود اسلام هم رسیده. من چند تا نقل قول رو براتون میگم که ببینید که چه فضایی در جامعه ایران در اون دوره شکل گرفته. ببینید چه صحبتایی میشه. خسرو میرزا برادر شاه به این مأمور انگلیسی میگه که آیین محمدی، یعنی روش اسلامه، سبب این وضعیت است و ایران در دوران پیش از محمد دارای موقعیت برتری بود. این خیلی نکته جالبی هستش. یعنی یعنی شاهزادگان و پادشاهان قاجار یک حسن نظر جالبی دارن نسبت به دوران پیش از اسلام، زمانی که حتی قاجارها اون زمان اصلا در ایران، در خاک ایران حضور نداشتند. بعدش حتی این بحث گرایش به ایران باستان در خود محمدشاه قاجار دیده میشه. یه قانونی میذاره محمدشاه قاجار که هر کس زبان پهلوی رو بیاموزد روزی 2 تومان بهش بدید. 2 تومان پول کمی نیست، جایزه میذاره. هر کس زبان پهلوی رو بیاموزد 2 تومان بهش بدید، برای اینکه زبان پهلوی رو در ایران زنده کنه. بعد مورخ دربار محمد هاشم آصف رستم الحکما، ایشون میفرمایند که از اصل دین دوری کنید که هیچ فایده و منفعتی ندارد، به جایش رسم و رسوم دولت‌های نیکو سلوک فرنگ رو بیاموزید. در این دوره، همین دوره محمدشاه، در واقع نهضت سرنویسی یا ساده نویسی زبان فارسی باب میشه و اولین کسی که در اون شروع میکنه فردی است به نام یغمای جندقی یا جندقی. حالا جندقی فکر کنم درست‌تر باشه. بله جندقی درسته. بله فکر کنم جندق یک جاست در نزدیک یزد کرمان. حالا من کرمانیایی است. جندق به هر حال این آقای یغمای جندقی در واقع اشعار مثل حجم داشت، اشعار انتقادی داشت. به نوعی میشه گفتش که بی‌پروایی جنسی در اشعارش موجود بود. به نوعی میشه گفتش که الگوی ایرج میرزاست به نوعی در نوع خودش. و در دوران محمدشاه در ضمن اینکه فضای ضد آخوند هستش، فضای منفی است نسبت به آخوندها، جالبه بدونیم که خود محمدشاه و خود وزیر صدر اعظمش سختگیری نمی کردن، چون خودشون هر دو به نوعی درویش مسلک هم بودن. و ببینیم که کلونل استوارت افسر انگلیسی چه میگه در رابطه با آزادی بیان در دوره محمدشاه. میگه آزادی بیان در ایران بی‌نظیر است و به وسیله‌ای برای تأمین ناخرسندی‌های مردم تبدیل شده است. طبقه فقیر هر چه دلش می‌خواهد میگوید بی آنکه به آزارشان منجر شود و طبقه بالا هم در بند شیوه بیان خود نیست، چنان که شاعری طنزنامه علیه شاه سروده و در کوچه و بازار آزادانه بر سر زبان هاست. خب اینو داشته باشیم. بعد عرضم به خدمتون که حتی جالبه یک فرانسوی نقل میکنه، یک سرباز فرانسوی که اون زمان در بین مستشاران فرانسوی کار میکرد، میگفت یک بار یک نفر ایرانی به من گفتش که شما اروپایی ها همه رو برابر میدونید، ولی این سگ ها، منظورش این سگ ها ملا هاست، این سگ ها شماها اروپایی ها رو نجس میدانند. ببین ایرانی دارن با چه نگاهی دارن آخوندها رو
توصیف میکنن و حقیقتا هم آخوندها تا پایان دوره قاجار هی ضعیف و ضعیفتر میشن و ما میبینیم که حالا میگیم در ادامه میاد که متاسفانه این از دهه 20 به بعد به قول این گزارشگر فوتبال کامبک میکنن اصطلاحاً و موضع خودشون تقویت میکنن. حالا من داستان دهه سیاه 1120 رو هم بهتون میگم که چجوری میشه که ملاها دوباره به پایگاه خودشون و جایگاه خودشون رو دوباره موفق میشن پس بگیرن و با قدرت چند برابری هم برمیگردن. بر روی جالبه یک نقل قولی هم از بیلربئی یا بیگلربیگی آذربایجان که به خطاب غربی ها میگه شما انسانهای غریبی هستید، خطاب اروپایی ها، و زمانی رستم و خسرو انوشیروان رو زنده کردید. از لحاظ نگاه ایرانی ها دوران باستان دوران طلایی بوده، دوران پیشرفت و رشد بوده و میگه حالا شما در اروپایی ها همون کاری که ایرانی اون دوره انجام میدادن و شما احیا کردید. حالا بر روی در چنین فضایی است که خب مردم به دنبال یک ناجی هستن برای خلاص شدن از این وضعیت. خب که شخص محمد علی باب ظاهر میشه. حالا خیلی جالبه، ما وقتی که تاریخ اسلام و تاریخ تشیع رو میبینیم، ما هیچ وقت در تاریخ تشیع چیزی مثل آن چیزی که در اروپا راه افتاد تحت عنوان نهضت پروتستانیسم که مارتین لوتر اون رو در واقع به راه انداخت بر علیه کلیسای کاتولیک و واتیکان، هرگز در به اصطلاح جامعه شیعه شکل نگرفت. حتی چیزی که بعدها در دوران پادشاهی پهلوی در ایران به عنوان روشنفکری دینی شروع شد، حالا با زعامت و به اصطلاح سرپرستی و حالا پرچمداری مهدی بازرگان و بعدها طالقانی و بعدتر علی شریعتی و نهایتاً که آخرین نفرشون حسین حاج فرج دباغ معروف به سروش هستش، هرگز و هرگز اینها به معنی واقعی کلمه روشنفکر دینی نبودن. اینها به معنی واقعی هیچ وقت روحانیت رو نقد نکردن، اندیشه های روحانی نقد نکردن. تنها و تنها آمدن در واقع برای تقویت شیعه، برای تقویت روحانیت آمدن توجیه کردن. به عنوان مثال در زمان بازرگان، یعنی زمانی که این آدم از فرانسه برمیگرده، اوج حمله است نسبت به افکار آخوندی در ایران. یعنی هم ملیگراها میزدن این آخوندا رو، ملیگرا نزد نام مصدقیش، کسانی که در واقع همراه در واقع رضا شاه بودن، هم اونا نقد میکردن، هم کسانی که غربگرا بودن اصلا اونا هم به آخوندا میتاختن و هم جریان چپ که اون زمان خیلی قوی شده بود اینا رو در واقع به آخوندا و مذهب حمله میکرد. تو چنین شرایطی بازرگان میاد و شروع میکنه توجیه کردن تمام احکام به اصطلاح اسلامی و مثلا حتی کتاب داره. این کسی که رفته فرانسه ترمودینامیک خونده برمیگرده و کتاب آیین طهارت رو مینویسه، آیین طهارت در اسلام، و توجیه میکنه. میگه آقا مثلا در اسلام آمده مثلا آب کر، بله این به دلیل علمی داره فلان داره و ما نتیجه میگیریم که اسلام به شدت یک دین علمی هستش و این خیلی باب میشه. یعنی حتی در دهه 40-50 مثلا مجله مکتب اسلام که مکارم شیرازی این رو چاپ میکرد، حالا صحبت این شد بعد نیز اشاره بکنم، مجله مکتب اسلام در سال 49 یعنی اواخر دهه 40 که جمعیت ایران چیز در حدود 30 میلیون هست و خب نسبت باسوادی هم خب اون زمان پایین بود، 1 میلیون تیراژ داشت. 1 میلیون تیراژ داشت. عدد خیلی عجیب غریبیه. هیچ روزنامه و مجله بعد از در واقع مکتب اسلام نتوانست به پایون برسه و این مکتب اسلام در واقع یه پاتوقی بود که حضرات می اومدن تحت تاثیر همین روشنفکر دینی همچین مقالات می نوشتن. آقا مثلا فلان جا عدد آیات قرآن این هستش، دانشمندان ژاپنی به این نتیجه مثلا با تعداد فلان کهکشان مثلا برابری داره. اینها مثلا چیز علمیه.
خب مردم اون زمان هم نگاه می‌کردن، خیلی هم خوششون هم میومد. یا علی شریعتی که حالا اون زمان یک سری از ملاها هم حتی اینو وهابی میدانستن، نیامد مثلا نقد کنه در واقع افکار آخوندا رو، بلکه آمد گفتش ببینید آخوند واقعی اومد یه طبقه بندی کرد به عنوان شیعه علوی، شیعه صفوی، و گفت اون آخوندی که با مذهب با سیاست کاری ندارد اون در واقع آخوند صفوی است، اون که فقط نمیدونم دنبال عزاداری است. و این آخوندی که در واقع میآید جهاد میکند میجنگد، اونا اصطلاحاً تعریف کرد به عنوان عالم آگاه شیعه، همون در واقع ولایت فقیه، این در واقع شیعه اصلی است. به هر حال من این بحث رو برای اینکه به زمانمون در واقع به ما اجازه نمیده، فکر کنم دیگه ما 1 ساعت هم تمام کردیم، نگه میداریم تا برنامه بعدی. بله، این داستان محمد علی باب و ظهورش رو پس بذاریم برای برنامه بعد. من فقط یه توضیح کوچیکی راجع به نمازی ها بدم. این خاندان نمازی خیلی جالب شد این موضوعی که گفتی. پس اینا در حقیقت به قول اینجا یه دراگ دیلر بودن. بله. چیز مواد مخدر بودن، اجدادشون. بله بله. و بعد در زمان شاه هم خیلی قدرت میگیرن، زمان محمد رضا شاه خیلی قدرت میگیرن و یک سری کارخونه داشتن. این کارخونه هاشون رو میفروشن به ارتش. حالا اینکه چجوری میفروشن، به چه قیمتی، ایناشو نمیدونم. احتمالاً زد و بندی توش بوده که همین شرکت اتکا و اینا در حقیقت اون کارخونجاتیه که از نمازی ها فروخته میشه به ارتش، یعنی پولشو میگیرن و بعد باقر نمازی که همین پدر سیامک نمازی بشه میشه استاندار فارس. و بعد هم بعد از انقلاب هم اینا هیچ اتفاقی براشون نمیفته. بعدن سیامک نمازی اینجا در حقیقت میتونم بهتون بگم پدرخوانده نایاکه، یعنی کسیه که نایاک رو به لحاظ مالی حمایت کرد و تونست اینو بچسبونه به همون اعضا رو. با حمایت مالیش بیشترش به سیامک نمازی بود. و این که در ایران دستگیر شدن، من حدس میزنم به خاطر پرونده کرسنت بود که ایشون هم تو پرونده کرسنت یه جورایی دخیل بود و اینکه اون رفت به دادگاه لاهه و اینا، نفهمیدم آخر سر چی شد. بالاخره حکم به ضرر ایران داد. ایران غرامت داد یا نداد؟ فکر میکنم غرامتی هم داد ایران. منتها بحث این بود که چقدر غرامت ایران بده. به هر حال ایشون من فکر میکنم چون تو پرونده کرسنت بود تو یک بده بسون، حالا اینکه حالا اسمن دستگیر شد ولی اینکه واقعا در زندان بود یا نبود معلوم نیست که اصلا چطور ایشون در زندان نگهداری شد. و بعدم به هر حال یه مقداری از اون پولهای بلوکه شده ایران رو هر دفعه به یه بهونه‌ای میگه ما اینقدرشو دادیم. حالا اینم اون 6-7 میلیارد دلاری هم که صحبت است که دادن به ایران، بحث اون پولهای بلوکه شده ایران. ببینید پولهای بلوکه شده ایران یه مقدار زیادی حدود مثلا فکر می‌کنم 20 خورده میلیارد دلار 1979 شو در نظر بگیرید. اون موقع پول حدود 80 تا F-14 دیگه که هیچ وقت به ایران داده نشد و 140 تا F-16 و یک سری وسایل و 5 تا آواکس، اینا پولاش مون تو بانک چیس منهتن. و بعدن که به سفارت آمریکا حمله شد توسط همین معصوم ابتکار و دیگران، به این بهونه اون پولها بلوکه شد. و اگر شما ارزش این پولها رو در اون زمان در نظر بگیرین، تا الان به تریلیون دلار میرسه ارزشش. و این حالا هر از گاهی یه مقدار پول از اون پولا رو میدن و میگن ما این که بگن که تا آخر جمهوری اسلامی بگن که ما این پولا رو هم تصفیه کردیم و دیگه لازم نیست این پولو بدیم. یه مقداری هم به خاطر مثلا خسارت به همین گروگان ها یا خسارت مثلا سر هر چیزی مقداری از این پولا رو مثلا بذل و بخشش کردن. به هر حال این خواستم فقط توضیح کوچیکی بدم راجع به خاندان نمازی و اینکه چه اتفاقاتی افتاد. ممنونم ازت شهرام جان. اگه شما نکته دیگه دارین میشنویم. فقط من این کرسنت رو حالا من نمیدونم، کاش بشه شما همونطور که راجع به پدیده شاندیز برنامه داشتید، برنامه خیلی جالبی هم بود، راجع به این کرسنت هم یک برنامه‌ای داشته باشید و برای بینندگان واسه همه باز کنید قضیه رو. یکی از آبروریزی‌ها و رسوایی دولت خاتمی و شخص بیژن زنگنه هستش که بعد شما این خاندان زنگنه جزو خانواده خطرناکی هم مثلا این وابسته به بریتانیا هستن و حتی همسر اون خاشقچی یا قاشقچی معروف که جمهوری اسلامی واسش پستان به تنور میچسباند در واقع از همین خاندان به اصطلاح انگلوفیل
زنگنه بیژن زنگنه من فقط هستن. این کلمه بگم که اپوزیت صد رو اگر تماشا کنید اونجا راجع بر کرسنت یه 7-8 دقیقه من یه برنامه، چون زمانی بود که مهدی هاشمی رو گرفته بودم می‌خواستم بنزن زندان و یه شوی بود، یه مسخره بازی بود برای اینکه در حقیقت به دادگاه لاهه بگن که بله اینجا فساد شده و اینم یکی از فاسداست که ما گرفتیمش تا بتونن شاید اون پرونده رو ماسمالی کنن. من یه برنامه درست کردم، برنامه اپوزیت صد رو اگر تماشا کنید این موضوع رو بهش پرداخته شده اونجا. سپاسگزارم شهرام جان. سپاسگزارم. تا دیداری بعد. بدرود. بدرود.